چند وقت میشه که شعر تازه نسرودم، یک شعری که سروده بودم تکمیل نیست. مکن پاییز غم روز خوش فصل بهاری را، مگردان زرد آخر گونه سرخ اناری را. زیروی صلح گر آی شب جانا در آغوشم، بیرون کن از تنت آن سینه بند انتحاری را. داده دیگاه شما نمیره نمیخوانم بهارم. شعر تحت عنوان صلح و جنگ دارم. نرمش نکند تأثیر اندر دل سنگ تو، نرمش نکند تأثیر اندر دل سنگ تو. بر قوت خود باقی است صلح من و جنگ تو. من بسته زنجیر آن زلف پریشانم، عالم همه سرگردان در کاکل چنگ تو. در محفل مهرویان بر قامت رعنایت، زیب دیگری میداد پیراهن تنگ تو. مرغ دل من عمر از دام حوادث رست، اما به زمین افتاد از دست خدنگ تو. ای پادشه خوبان ستر من رسوا کن، زیرا که یکی باشد ننگ من و ننگ تو. بس یک نگهت کافی است تا در دل رستاخیز، مدهوش به پا خیزم از نشه بنگ تو. در شعبه این دنیا تو آمر و من مأمور، هر دم که فرا خوانی من گوشت به زنگ تو. ای بحر پر از طوفان یک لحظه مدارا کن، عمری است که در جنگم با موج و نهنگ تو. ای زاهد ظاهربین تا چند ریاکاری، ای زاهد ظاهربین تا چند ریاکاری. صد فتنه نهان دارد هر دانه سنگ تو. ای تیغ ستم آخر خون دل مظلومان، با اشک یتیمان شد انگیزه زنگ تو. ما هر دو مسلمانیم در سنگر ایمانیم، ما هر دو مسلمانیم در سنگر ایمانیم. بیجاست پی قدرت جنگ من و جنگ تو. در بازی رنگین بازار سیاسی ها کمرنگ چرا باشد رنگ من و رنگ تو. استاک مده از کف اوقات طلایی را، استاک مده از کف اوقات طلایی را، زیرا که زیانبار است هر لحظه درنگ تو.